هر سال نمایشگاه تجهیزات توانبخشی توی کشور هلند تو شهر اوترخت برگزار میشه که اینجا ورودیشه. این ویلچرها رو گذاشتن برای کسایی که بهش احتیاج دارن. این دستگاه برای افرادی که نمیتونن بایستن، مثل افرادی که آسیب نخوایی دارن و پا توش قفل میشه و یه جویستیکی داره که باهاش میتونی توی خونه حرکت بکنی. این دستگاه برای توانبخشیه و خیلی فوق‌العاده است برای کمتر شدن اسپاس و حرکت دادن پاها. این بخش از نمایشگاه برای پارچه های مخصوصی هستش که متریال خاصی دارن و تعریق کمتری داره برای افرادی که روی این تختا میخوابن و نسبت به افراد دیگه تحرک کمتری دارن. این قسمت یه ویلچری طراحی شده بود که باهاش میتونستی توی طبیعت بری و حالت ماجراجویانه توی طبیعت با ویلچر حرکت بکنی. خیلی جذاب بود به نظر من. توی کشور هلند یک سازمانی هست به اسم یونیک اسپورت، از افرادی که محدودیت جسمی حرکتی دارن حمایت میکنه تا زودتر بتونن وارد ورزش حرفه‌ای بشن. یا این قسمت هم برای تجهیزات صخره‌نوردی بود که جوری طراحی شده بود برای بچه‌ها یا افرادی که محدودیت دارن اما کمتر از بقیه هست و خب میتونن روی صخره برن، ولی خب توی شرایط خاص هم یه سری وسایلی طراحی شده بود که حتی برای افرادی که حرکت خیلی خیلی کمی هم دارن بتونن اون تجربه بالا رفتن رو داشته باشن. این کمپر مناسب سازی شده بود برای افرادی که از ویلچر استفاده میکنن. به نظر من خیلی تجربه جذاب و خوبی میتونه باشه. برای 4 نفر طراحی شده و تخت و حموم و توالت مناسب سازی شده داره و ارتفاع تخت بالا پایین میشه و میتونید انتخاب بکنید که به چه حالتی در بیاد. برای سفر و ماجراجویی یه ماشین فوق‌العاده‌ایه. اونم منم. این بخش خیلی جذاب بود. مسئول این قسمت یک نوازنده‌ای بود که علاقه خیلی زیادی داشت به طراحی وسایلی که برای افراد دارای محدودیت جسمی حرکتی هستش. انواع و اقسام دستگاه رو طراحی کرده بودن که افراد مثلا بتونن باهاش گیتار بزنن یا پیانو بزنن یا سازهای کوبه‌ای. توی این قسمت ماشینی رو میبینیم که ارتفاعش بالاتر از سطح ویلچر و یه دستگاهی رو طراحی کردن که باهاش از قسمت پشت ماشین میتونید ویلچر رو داخلش قرار بدید و اون ویلچر به صورت اتومات میره داخل ماشین و از طریق اون جویستیکی که هستش اون شخص میتونه بزنه و خودش رو به سمت بالا ببره و همونطوری که توی ویدیو میبینی جا به جا بشه. دستگاه بسیار مناسب و خوبیه که برای افرادی که از ویلچر استفاده میکنن خیلی میتونه مفید باشه. این هم یه مدل دیگهش هستش که برای ماشینالات خب صنعتی و بزرگتر هست و طراحی بسیار جالب و چشمگیری داره. Bebes. Like Kopek. Zjeżdżaję.
بیا این دستگاه برای اسکن کردن بدن هست و افرادی که نیاز دارن پشتی ویلچر یا قسمت نشیمنگاه ویلچر به صورت خاصی طراحی بشه براشون با این دستگاه طراحی میکنن و به همین شکلی که توی تصویر میبینید براشون ساخته میشه. این قسمت از نمایشگاه وسیله‌ای رو طراحی میکنن و میسازن که سر فردی که بالا محدودیت داره رو نگه میداره و خیلی جالبه. یه سری از افراد هستن که انقدری عضلات حتی گردنشون ضعیفه نیاز دارن به این ابزار تا این بخشم برای افرادی هستش که سنشون یه مقداری بالاتره یا اینکه حالا محدودیت حرکتیشون به اون صورتی هستش که توان توی پاهاشون هست اما کمه. این سه چرخه ها حالت هیبرید هست و از باتری استفاده شده برای ساختش و کمک بکنه برای کسی که داره باهاش دوچرخه سواری میکنه تا فشار کمتری به پاهاش بیاد. این سه چرخه ها هم که برای طبیعت گردی و همینطور باتری داره توی قسمت عقبش و تجربه خیلی خوبی و به فردی که دچار آسیب نخاعی هستش رو میده. اینم یه مدل دیگه از سه چرخه است که همونطور که توی تصویر میبینید توی اون مانیتور جوری طراحی شده که چرخش به صورت متحرک هست، دوتا چرخ عقب. این قسمت هم ویلچرهایی هستش که دوتا چرخ دارن. اینا زیر ویلچر یه صفحه تعادلی تعبیه شده و یه مانیتور خیلی کوچولویی جلو هست و شما میتونید با فشار آوردن به این دسته‌ای که جلو هست تنظیم بکنید حرکتتون رو به جلو، عقب یا طرفین برید. خیلی جالب بود. این بخشم یه برند دیگه هستش که از همون ویلچرهای دوچرخ تولید میکنن و واقعا تکنولوژی بسیار جالب و پیشرفته‌ای داره. این هندبایک به صورت کاملا اتوماتیک میتونه به ویلچر وصل بشه و برای افرادی طراحی شده که قدرت و توانایی اینو ندارن توی دستاشون که این هندبایک رو به ویلچرشون وصل کنه و واقعا میتونه براشون کارآمد و خیلی مفید باشه. اینجا هم برای بچه‌ها و افرادی بود که میخوان توانمندیاشون رو توی ویلچر سواری ارتقا بدن و این رمپ‌ها رو گذاشته بودن تا افرادی که از ویلچر استفاده میکنن بیان اونجا یاد بگیرن و یه حالت آموزشی داشت. این قسمت هم زمین بازی بود که برای بچه‌هایی که محدودیت خیلی شدید دارن داشتن ورزش بوچیا رو انجام میدادن و ورزش خیلی جالبیه. توی پارالمپیک هم هستش. این قسمت هم مربوط به حمومایی میشد که کاملا مناسب سازی شده. از همونطور که میبینید توی تصویر رمپایی رو تعبیه کردن که باهاش میتونید واردش بشید و دوش بگیرید. این هم یه مدل دیگه هستش که متحرکه و قابلیت جابجایی داره. برای من خیلی جالب بود چون بعضی از جاها شرایط حموم برای ویلچر رو ندارن و این میتونه گزینه خیلی خوبی باشه مخصوصا برای سفر.
این پشتی ویلچر برای من خیلی خوب بود. من امتحانش کردم. قیمتش هم 1500 یورو. توی سایزهای مختلف هم ساخته میشه و بسیار راحته. این دستگاه برای افرادی طراحی شده یک کمبینا یا نابینا هستن، به این شکلی که متن یا کتاب رو میذارید داخل دستگاه و آنالیز میکنه و از طریق اون اسپیکرت که توی تصویر میبینی پخش میشه متن اون نوشته. اینجا هم که خدمات رفاهی بود، به صورت کاملا رایگان ویلچر رو تمیز میکردن و با بخار یه جورایی ضد عفونیش میکردن. حدس بزنید توی این چادر چی باشه یا اینکه دلیلش برای چیه وجود این چادرها. این چادرها رو برای افرادی که شرایط خاص جسمانی دارن و زیاد نمیتونن روی ویلچر بشینن طراحی کردن تا بیان روی این تختا بخوابن و یه مقداری استراحت بکنن. حتی این بالاور هم گذاشتن که راحت‌تر جابجا بشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتید با لایک و سابسکرایب از من حمایت بکنید. مرسی.